ما نهال سبز و باغ دانشم، نوری تابانی چراغ دانشم، سایه فردایی درخشان مهربان، افتخاری تاجیکستان میشوم. گویند مرا چوزاد مادر، پستان به دهان گرفته نامرغ، شبها بر گوهر من بیدار نشست و خفته نامرغ. یک حرف و دو حرف بر زبانم الفاظ نهاد و گفته نامرغ. دستم بگرفت و پا به پا برد تا شیوه را رفته نامرغ. پس هستی من زیستی است تا هستم و هست دارمش دست. چه میتی تابستان برای ما بچگان، میوه دلجتی هم فرصتی راحتی هم. معلمی مهربان مهرشان در دل و جان، لفظ شیرین و روا ما از شما آموخته. به هر سوال جواب را دانستنی حساب را هم خواندن کتاب را ما از شما آموختیم. شیبیر شیبیر باران شد، موسمی بهاران شد، همه جا گلستان شد، وقتی کاری دهقان شد. وصف تو وطن مادر از شوق همه خواندیم، از دیده و دل بهتر امروز تو را دانیم. زیبا وطنی مایی گلباغ و دلارایی، پرزر توانایی مشهور به دنیایی. هر لحظه ای خاکت را چون دیده نگهبانیم، تیار به حفظت ما دائم ز دل و جانیم. زیبا وطنی مایی گلباغ و دلارایی، پرزر توانایی مشهور به دنیایی. رمز هر دولت نشان پرچم، سرود ملی کرده به آن زم. پرچم تاجیکستان سیران کرده تلو، برای آن شکفته گلهای اخته. Пограничник на посту, зорко смотрит в темноту, за спиной его страна в мирный сон погружена. На границе ночь тревожна, ночью всякое возможно, но спокоен часовой, потому что за спиной наша армия стоит, труд и сон людей хранит, что богата и сильна наша армия страна. مادرم میگفت دائم وقتی خواب کن، البته با پهلوی راست، بر همه کاری که نیت میکنی سر بکن با قوه و بازوی راست. نان را دائم به دستی راست گیر، پیش اول آستین راست را، گر ببندم دستی راست ده، دستی چپ نه خیر دارد نه بقا. خورد بودم بخبر بودم هنوز، فرق بین دست چپ و راست چیست. بعد فهمیدم مرادی مادرم زی نصیحت هاش دیگر بوده است. با چنین پند و نصیحت ها به من راستی را تربیت بنموده است. بوی جان و بوی نان و بوی پیستان، بوی گلهای بهاری بچگی، بوی شیری گرمی نودوشیده می آید ز دستان تو مادر. در روحت آژنگ ها چون سطر چهری زندگی آفرین خوانند بر عزم و به ایمان تو مادر. پیر گشتی شعله حسنت پرید، آفتاب زندگیت بر سر کوه رسید. پنجه های نرم و پیچان تو ناگیرا شدند، چشم های به قفاشان تو نابینا شدند. موهایت رنگ خاکستر شدند، نمکن با زندگی خیرباد. آه مادر گل بود و گلدست بندی ای بود در زمان های نوجوان های تو، لیک اکنون زندگی رنگ گرفت از تلاش و جانفشانی های تو. عزیز و مهربانم کیست مادر، فراغ دیدگانم کیست مادر. مرا بیشتر ز جان دانیست عمر، گرامی‌تر ز جانم کیست مادر. صفای روی عالم آفتاب است، صفای خاندانم کیست مادر. مرا بیشتر ز جان دانیست عمر، گرامی‌تر ز جانم کیست مادر. خانه امید دنیا کشورم، کشوری بختاور و پهناورم. زین سعادت سر به گردون ها برم، حافظی آزادی بحر و برم. می سرایم صلح را در ساز صلح، تا شود دنیا پر از آواز صلح. صلح چون خورشید تابان هر سحر،
میشود از کشور ایمان جلوگر جمله عالم را دهد او زفر نور پاشد بر سر نوع بشر می سرایم صلح را در ساز سو تا شود دنیا پر از آواز سو بحر عالم صلح در کار از سو نسل آدم را نگهدار از سو چون شفای جان بیمار از سو مادران را بخت بیدار از سو می سرایم صلح را در ساز سو تا شود دنیا پر از آواز سو. Над могилой в старом парке расцвели тюльпаны ярко. Вечно тут огонь горит, там солдат советский спит. Мы склонились низко-низко у подножия обелиска. Наш венок рассел на нем жарким пламенным огнем. Мир солдаты защищали, жизнь за нас они отдали. Сохрани в сердцах своих память светлую о них. Наша армия родная и отважная и сильна, никому не угрожая, охраняя нас. От того мы любим детство, этот праздник февраля. Наша армия родная, слава армия родная, самый мирный на земле. سلام ای که سوری تاجیکستان دیاری پرصفای خوبرویان غزلخوان آمدند مانند بلبل به باغت پر زنان بر دیدن گل بلندی آنقدر در قد و قامت که حتی بام دنیا گشتن آمد سرت از برف کرچند سفید است دلت اما جوان و پر امید است همیشه سبز و خورم دامنی تو تراوت بخش باغ و گلشنی تو درونی سینه ات چون پنج گلپش تند را لاله ها بینموده گلپش. روزی که تاجیکستان در خاک و خون نهان بود فرمان روانی مطلق دارنده کمان بود پیر و جوانی کشور لرزان زبیل می جان بود تو آمدی به میدان ای پیشوای ملت ای قهرمانی ملت زیر و توانی ملت گردی در شپیوند جانت به جانی ملت خوش گفته است شاعر با جنگ کردی در حفظ ننگی ملت دادی تو دادی مردی در جاده حقیقت با عزم ره سپردی آره تو با جهالت یک عمر در نبردی تو آمدی به میدان ای پیشوای ملت ای قهرمانی ملت زیر و توانی ملت گردی در شپیوند جانت به جانی ملت. شکر که پیشوای عاقل داریم ما مهری وطن همیشه در دل داریم از لطف خدای و خنده بخت بلند در سرگاه آب ناب منزل داریم شد آب زلال افتخاری وطنم آباز گنجی ردباری وطنم شد نور زیاش اقتداری وطنم زان بخت بلند گشت یاری وطنم شیرینی آبهای چون قند وطن شد راحت جانی هر جگربند وطن شد آب روان نشاط و آبادی ملک از حکمت سروری خردمند وطن شکرانه کنم که تاجیکستان داریم را جانب مهر تابان داریم همریشه به مرزی عالی سامان داریم محبوب دل امام علی رحمان داریم. Майский праздник, День Победы, отмечает вся страна, надевают наши деды боевые ордена. Их с утра зовет дорога на торжественный парад и задумчиво с порога следом бабушки глядя. فصل بهاران رسید سبزه گل ها دمی زنبور درش کشاید به سیر گل براید از گل به گل میخیزم به گل را میبیزم از سحر تا وقت شام مهنت کند بیارم از چرکنی میکهد بوی بد نمیخواهد عطر گل را میچشد خوشبو عسل میکشد این عسل کشی سرکا هر وقت به ما مددگار وی طبیبی عالم است درمان بخش آدم است. قسمه به شیر مادر قسمه به نام مادر تو جهان کی را ندارد به یک احترام مادر نگرم به مرغ خورشید به نماز شام مادر چو فرشته می نشینم به کنار بام مادر به کنار بام مادر. سرودی ایدی زفر غمگی فناست امروز شادی با ماست امروز غمگی فناست امروز شادی با ماست امروز این کشوری سعادت نغمه
9 می سال 1945 برای هر یکی ما روزی فراموش نشونده می باشد، زیرا محض در همین روز ارمنی سوویتی بر ضد گرمانی فاشیستی غالب برآمد. ما هیچگاه آن نفرانی که بهر غالبیت جان خود را دریغ نداشته‌اند به نام و نشان گشتند شهید شدند از خاطر نمیبریم و دائما به آنها سر تعظیم فرود میآوریم. جنگ گویی از غضب طوفان شود، صلح گویی مثل گل خندان شود. صلح بهر از بهار آورد، رونق و شادی و برار آورد. تا نگیرید دیگر پر علم مادرم، تا نآید به غم بهر نان دادرم. صلح را دوستان می شویم پاسبان، صلح را دوستان می شویم پاسبان. تا نباشد پدر بار آخر مرا، تا نگیرد جهان دودی آتش فرا. گفتارها دایره صلح. معنای کلمه صلح آشتی یعنی مقابل جنگ است. آغاز تحصیل با نام صلح رمزی است. آبادی میوه صلح و وریانی به جنگ مربوط می باشد. در ستایش صلح شاعر میرزا عبدالقادر بیجی گفته است: صلح اگر یک مو به جنگ رسد، شیشه عالم به سنگ رسد. اگر هر یکی ما صلح و صلاح را شعار سبز زندگی خویش دانیم، پس با آینده درخشانی زندگی ملت و دولت امید بستن است. از قدیم الایام تا امروز کبوتر همیشه همچون رمز دولت، رمز نیکی و زیبایی و صلح و دوستی شناخته شده است. در شرق باشد کبوتر رمز پیام آوری می باشد. در اروپا نوخانه‌دارا کبوترهای سفید را به آسمان سر می‌دهند و برابر آنها پرواز نمودن کبوترها در دل خود آرزوها می‌کنند. اگر کبوترها راست و بلند پرواز نمایند، آرزوها البته عملی می شود. مو سفید، زرد و سرخ و سیاه، همه ما یکیم آدمیم. نوری چشمانی مادر پدر، صبح خورشید یک عالمه. تا اینکه در روی عالم دیگر ره نباشد به جنگ نوین، دست به دست ده دوستان دوره بندیم به دور زمین. هر یکی ما برای حیات دارد عزم و ثبات بزرگ، سوی فردا گذارد قدم با امید حیات بزرگ. تا اینکه در روی عالم دیگر ره نباشد به جنگ نوین، دست به دست دهیم دوستان دوره بندیم به دور زمین. به عدد گرچه ما را زبان، به عدد گرچه ما را وطن، ما ولی بهر صلح جهان یک دل و یک تن و یک سخن. این زمان گرچه ما نورسیم، جمله می شویم فردا کلام. می دهد قسمت خود به ما با دل پر زمین و زمان. تا اینکه در روی عالم دیگر ره نباشد به جنگ نوین، دست به دست دهیم دوستان دوره بندیم به دور زمین.